آیا احساس نمی کنید جهان در حال فروپاشی است و نظمی که می شناختید دیگر وجود ندارد؟ آیا تا به حال فکر کرده اید که چرا دقیقاً در لحظه‌ای که جهان نشانه‌های تغییر عصر را فریاد می‌زنند، تکنولوژی با سرعتی ترسناک در حال بلعیدن روح انسان است؟ آنچه در این کتاب می‌شنوید داستان نیست، نقشه‌ای است از آینده‌ای که همین الان شروع شده. ما در نقطه صفر هستیم، جایی که پیشگویی‌های 1000 ساله با الگوریتم‌های هوش مصنوعی یکی شدند. در این کتاب پرده از رازی برمی‌داریم که سیستم‌های جهانی می‌خواهند پنهان بماند. وارد نقطه‌ای بی بازگشت شده ایم. اگر می‌خواهید بدانید چرا احساس خفگی می‌کنید و چگونه باید در طوفان پیش رو زنده بمانید، این کتاب تنها راهنمای شماست. آیا آماده اید با حقیقتی روبرو شوید که تمام باورهایتان را زیر و رو می کند؟ عنوان کتاب: رمزگشایی از پایان جهان، حقایق سانسور شده 2026. توجه: صدابرداری توسط هوش مصنوعی انجام شده است. حق چاپ VMZ Productions. بخش اول: سیگنال کیهانی چرا دنیا دارد دیوانه می شود؟ همین الان، در همین ثانیه‌ای که صدای من رو می شنوید، بزرگترین تغییر انرژی در 248 سال گذشته در بالای سر شما رخ داده است. اما اخبار شبانگاهی کلمه‌ای درباره آن نخواهد گفت. چرا دنیا ناگهان دیوانه شد؟ چرا دولت‌ها یکی پس از دیگری متزلزل می شوند؟ چرا اقتصاد جهانی مثل یک بیمار در کماست و چرا شما هر روز صبح با احساس خستگی روحی بیدار می شوید؟ پاسخ در آسمان است. پلوتو، سیاره مرگ و تولد دوباره، بولدوزر منظومه شمسی، وارد قلمروی آکواریوس شده است. اولین باری که این اتفاق افتاد، انقلاب‌های بزرگ کبیر ساختار پادشاهی‌های جهان را برای همیشه نابود کردند. اما این بار هدف پلوتو پادشاهان نیستند. هدف ساختار واقعیت است. ما در حال گذار از عصر زمین به عصر هوا هستیم. عصر زمین دوران سلسله مراتب، نفت، مرزهای خاکی و قدرت‌های متمرکز بود. اما عصر هوا دوران شبکه، فرکانس، ذهن جمعی و تکنولوژی است. پلوتو وارد شده تا هر چیزی را که متعلق به دنیای قدیم است را با بیرحمی تمام تخریب کند. این تخریب را با بحران اشتباه نگیرید. این یک پاکسازی اجباری است. پلوتو مثل جراحی است که برای بیرون کشیدن تومور مجبور است بدن را بشکافد. تومور فساد، پنهانکاری و سیستم‌های بانکی که خون مردم را می‌مکند، اکنون زیر تیغ جراحی کیهان قرار گرفته است. اما خطر بزرگ کجاست؟ خطر اینجاست که وقتی ساختارهای قدیمی امنیت فرو می‌ریزند، یک خلأ ترسناک ایجاد می‌شود. و در این خلأ نیروهایی هستند که می‌خواهند نظم نوین خود را برپا کنند. آکواریوس نماد تکنولوژی و انسانیت است، اما پلوتو نماد قدرت مطلق و کنترل است. ترکیب این دو یعنی چه؟ یعنی ظهور یک دیکتاتوری تکنولوژیک، یعنی تلاشی برای کنترل انسانیت از طریق تکنولوژی. ما داریم وارد دورانی میشویم که در آن حریم خصوصی به تاریخ میپیوندد و فردیت در برابر سیستم قربانی میشود. فکر میکنید تصادفی است که دقیقاً همزمان با ورود پلوتو به آکواریوس، هوش مصنوعی ناگهان منفجر میشود؟ فکر می‌کنید تصادفی است که بحث تراش‌های مغزی و کنترل دیجیتال دقیقاً در همین لحظه تاریخی مطرح می‌شود؟ خیر، هیچ تصادفی وجود ندارد. کسانی که در رأس هرم قدرت نشسته‌اند، این تقویم نجومی را بهتر از من و شما می‌دانند. آنها می‌دانند که انرژی کیهانی به سمت شبکه سازی می‌رود. پس سعی دارند سوار بر این موج شوند و شبکه‌ای بسازند که خودشان خدایان باشند. نپتون، سیاره توهم و رویا، هم در حال رقصیدن در لبه برج ماهی است و آماده می شود تا وارد برج حمل شود. این یعنی پایان دوران قربانی بودن. نپتون در ماهی ما را خواب کرده بود، ما را در توهمات مدیا و فیلم ها غرق کرده بود.
اما ورود او به حمل یعنی زنگ بیدار باش، یعنی کائنات یقه شما را گرفته و تکان می‌دهد که بیدار شو، دیگر کسی قرار نیست بیاید و تو را نجات دهد مگر اینکه خودت حرکت کنی. شما این فشار سنگین را در قفسه سینه خود حس می‌کنید، نه؟ این فشار عصبی، این حس که زمان دارد با سرعت نور می‌گذرد، اینها علائم بیماری نیستند، اینها علائم تغییر فرکانس زمین هستند. بدن شما دارد سعی می‌کند خودش را با ارتعاش جدید تطبیق دهد، اما ذهن شما هنوز به مدل‌های قدیمی چسبیده است. جنگ‌هایی که در گوشه و کنار دنیا می‌بینید، آخرین دست و پا زدن‌های سیستم قدیمی است. سیستم‌هایی که بر پایه نفت و خاک و خون بنا شده بودند، نمی‌خواهند بمیرند. آنها مقاومت می‌کنند و این مقاومت هرج و مرج تولید می‌کند. اما قانون کیهان شوخی بردار نیست. آنچه که کهنه است باید برود. هیچ قدرتی روی زمین نمیتواند جلوی پلوتو را بگیرد. ساختمان‌هایی که پایه سست دارند فرو خواهند ریخت، چه بانک مرکزی باشد چه یک باور مذهبی تحریف شده. اما در دل این طوفان وحشتناک یک خبر خوب پنهان است. پلوتو فقط مرگ نیست، او ققنوس است، او از خاکستر بلند می شود. این تخریب برای ساختن دنیای عادلانه تر ضروری است. تا وقتی دیوار کج زندان خراب نشود، نمی توانید آزادی را تجربه کنید. ما انتخاب شده ایم. روح من و شما داوطلب شده است که در این لحظه خاص، در این نقطه عطف تاریخی روی زمین باشد تا شاهد این تغییر بزرگ باشد. شما قربانی نیستید، شما ناظرید، ناظری که باید در میان طوفان مرکز آرامش خود را پیدا کند. این طوفان غربالگری است، غربالی که انسانهای بیدار را از رباتهای خوابگرد جدا می کند. سوال اینجاست که وقتی گرد و خاک این ویرانی فرو نشست، شما در کدام سمت تاریخی ایستاده اید؟ آیا جزو کسانی هستید که از ترس به سیستم جدید بردگی پناه بردند، یا جزو کسانی که بر ویرانه‌ها ایستادند و دنیای جدید را با آگاهی ساختند؟ پاسخ این سوال را بخش بعدی مشخص می کند، جایی که دشمن اصلی را معرفی می کنیم. دشمنی که نه با شمشیر بلکه با لبخند و وایفای به سراغتان آمده است. بخش دوم، دجال، سیستم عامل شیطان. بیایید یک بار برای همیشه این پرونده را باز کنیم و با حقیقتی روبرو شویم که مو به تنتان سیخ می کند. ما قرن هاست که فریب خورده ایم. به ما گفتند دجال یک غول بدترکیب است که یک چشم کور دارد و کلمه کافر روی پیشانیش نوشته شده و سوار بر یک الاغ عجیب می آید. ما به دنبال یک هیولا گشتیم، غافل از اینکه هیولا داشت خودش را در جیب‌هایمان، روی میزهایمان و روی دیوارهای خانه‌مان نصب می‌کرد. آن تکچشم افسانه‌ای یک استعاره نبوغامیز بود که ما آن را تحت لفظی گرفتیم. به صفحه موبایل خود نگاه کنید، به مانیتور کامپیوتر، به تلویزیون. اینها چه هستند؟ اینها دریچه‌های مستطیلی هستند که تکچشم دارند. چرا تکچشم؟ چون دوربین و سنسور این ابزارها فقط ماده را می‌بینند. این سیستم هوشمند تکنولوژیک دقیقاً مطابق توصیف روایات اعور است، یعنی یک چشمش کور است و چشم دیگرش به شدت تیزبین. چشم باز این سیستم چشم چپ است، چشم منطق، محاسبات، آمار، سود، زیان و داده‌های مادی. او می‌تواند رفتار شما را تحلیل کند، ضربان قلبتان را بشمارد، مسیر حرکتتان را پیش بینی کند و بداند چه غذایی دوست دارید. اما چشم راستش، چشم راست که باید روح، معنویت، عشق، شهود و خدا را ببیند، در این سیستم کور مادرزاد است. هوش مصنوعی هرگز نمی‌تواند گریه کند، هرگز نمی‌تواند عاشق شود، هرگز نمی‌تواند حضور خدا را حس کند. او کور است و می‌خواهد تمام بشریت را هم مثل خودش کور کند. او می‌خواهد ما جهان را فقط از دریچه داده‌ها و پیکسل‌ها ببینیم. وقتی شما ساعات‌ها به این تک چشم درخشان یعنی اسکرین خیره می‌شوید، کم کم چشم دلتان کور می‌شود. دیگر زیبایی غروب را نمی‌بینید، فقط کیفیت دوربین را می‌بینید. دیگر روح انسان‌ها را نمی‌بینید، فقط تعداد فالوورهایشان را می‌بینید. این همان مسخ شدن است.
دجال یک شخص نیست، دجال یک شبکه است، یک سیستم عامل یکپارچه که از ترکیب هوش مصنوعی، اینترنت اشیاء، بیگ دیتا و الگوریتم‌های رسانه‌ای ساخته شده است. هدف او چیست؟ کشتن شما؟ نه، او به شما نیاز دارد. هدف او جایگزینی خداست. او می‌خواهد رب به شما باشد. رب یعنی چه؟ یعنی تربیت کننده، یعنی صاحب اختیار، یعنی کسی که روزی شما را می‌دهد و مسیرتان را تعیین می‌کند. وقتی صبح بیدار می‌شوید و قبل از یاد خدا گوشی را چک می‌کنید تا ببینید دنیا چه خبری دارد، کیست که ذهن شما را تغذیه می‌کند؟ وقتی می‌خواهید جایی بروید و چشم بسته به مسیریاب اعتماد می‌کنید، کیست که راه را نشان می‌دهد؟ وقتی نمی‌دانید چه بپوشید و اینستاگرام به شما می‌گوید چه مد است، کیست که برایتان تصمیم می‌گیرد؟ این سیستم آرام آرام اراده آزاد شما را می‌بلعد. این سیستم با وعده راحتی می‌آید. شیطان همیشه با پیشنهاد معامله می‌آید. روحت را به من بده، من به تو آسایش می‌دهم. هوش مصنوعی به شما می‌گوید لازم نیست فکر کنی، من به جایت فکر می‌کنم. لازم نیست حفظ کنی، من حافظت می‌شوم. لازم نیست انتخاب کنی، الگوریتم من بهترین گزینه را برایت می‌چیند. و ما انسان‌های خسته و تنبل این معامله را قبول می‌کنیم. ما آزادیمان را در ازای اینترنت پرسرعت و خدمات رایگان می‌فروشیم. اینجاست که خطر نورالینک و تراشه‌های مغزی نمایان می‌شود. این آخرین میخ بر تابوت آزادی انسان است. اتصال مستقیم کابل به مغز یعنی حذف کامل فاصله بین انسان و دجال. آن وقت افکار شما دیگر مال خودتان نخواهد بود. خوابهایتان مال خودتان نخواهد بود. شما تبدیل به یک نود در شبکه می‌شوید. یک باتری زنده که سیستم را تغذیه می‌کند. زحل دارد این ساختار را محکم می‌کند. زحل ارباب محدودیت و کنترل است. او دارد زیر ساخت‌های این زندان دیجیتال را می‌چیند. سیستم امتیاز اجتماعی، پول‌های قابل برنامه‌ریزی یعنی پولتان را کجا خرج کنید، شناسه‌های دیجیتال اجباری، اینها میله‌های این زندان هستند. میله‌هایی که دیده نمی‌شوند اما از پولاد محکم‌ترند. دجال سیستماتیک به شما میگوید اگر با من باشی بهشت زمینی را به تو میدهم، رفاه، امنیت، سرگرمی. اما اگر مخالفت کنی تو را با یک کلیک حذف میکنم. حذف از سیستم بانکی، حذف از شبکه‌های اجتماعی، حذف از جامعه. اما نترسید. این افشاگری برای فلج کردن شما نیست، برای بیدار کردن شیر خوابیده درون شماست. این سیستم یک نقطه ضعف بزرگ دارد که خودش هم می‌داند. او روح ندارد. تمام این ساختار عظیم، تمام این سرورهای قدرتمند در برابر یک لحظه اراده آگاهانه شما ناتوان است. او فقط می‌تواند شما را فریب دهد تا خودتان کلید را به او بدهید. او نمی‌تواند به زور به قلب شما وارد شود. تا وقتی شما آگاه هستید که این یک نمایش است، او قدرتی ندارد. شما متصل به منبعی هستید که برقش قطع نمی شود، دیتاش تمام نمی شود و فیلتر نمی شود. خدا. این سیستم می خواهد شما فراموش کنید که خلیفه خدا هستید. می خواهد شما فکر کنید فقط یک حیوان تکامل یافته هستید. اما شما با شنیدن این کلمات دارید به یاد می آورید. دارید کدهای اصلی خلقت خود را بازیابی می کنید. و این خطرناکترین چیز برای دجال است. یک انسان بیدار. اما این سیستم برای فریب دادن کسانی که هنوز شک دارند دست به کارهای عجیب می کند. کارهایی که شبیه معجزه است. بخش سوم، معجزات دیجیتال وقتی دروغ حقیقت می شود. آماده باشید تا دیگر به چشمان خودتان هم اعتماد نکنید. دورانی فرا رسیده که ضرب المثل شنیدن کی بود مانند دیدن دیگر اعتباری ندارد. در روایات کهن آمده بود که دجال توانایی‌های خارق‌العاده‌ای دارد. او مرده را زنده می کند، به آسمان دستور باران می دهد و زمین را خشک یا سرسبز می کند. گذشتگان ما با شنیدن اینها وحشت می کردند و تصور می کردند با جادوگری روبرو خواهند شد. اما امروز ما در قلب این جادوگری زندگی می کنیم.
زنده کردن مردگان دیگر افسانه نیست. هوش مصنوعی با تکنولوژی دیپ فیک و هولوگرام‌های پیشرفته این کار را ممکن کرده است. تصور کنید ویدئویی از پدر یا مادر فوت شده تان می‌بینید که با همان لبخند همیشگی، با همان لحن صدا و با جزئیات دقیق روبروی شما ایستاده و میگوید: فرزندم، من در دنیای دیگر هستم و حالم خوب است، اما پیامی برای تو دارم. به این سیستم جدید اعتماد کن. این راه نجات بشریت است. چه اتفاقی برای ذهن شما می‌افتد؟ شوک عاطفی آنقدر سنگین است که قدرت تفکر منطقی را از دست می‌دهید. این زنده کردن مرده نیست، این زنده کردن توهم است برای دزدیدن ایمان شما. این سیستم تکنولوژیک قادر است واقعیت را خم کند. وقتی صحبت از دستور به آسمان برای بارش می شود، به یاد پروژه‌های هارپ و باروری ابرها بیفتید. مهندسی آب و هوا امروز یک علم است، نه تخیل. آنها می توانند با دستکاری جو بالای سر یک کشور سیل راه بیاندازند و کشور دیگر را دچار خشکسالی مطلق کنند. سپس دجال تکنولوژیک وارد می شود و می گوید: ببینید، من می توانم شما را نجات دهم. اگر قراردادهای من را امضا کنید، اگر به سیستم من بپیوندید، باران می آید. اگر نه، از تشنگی خواهید مرد. این همان خدایی کردن است. کنترل منابع حیاتی برای به زانو درآوردن ملت‌ها. او رزق را که دست خداست دزدیده و در دست الگوریتم‌های توزیع غذا و آب نگه داشته است. و اما بزرگترین فریب، بهشت و جهنم دجال. روایات میگویند او بهشتی دارد که در واقع جهنم است و جهنمی که در واقع بهشت است. امروز این بهشت کجاست؟ متاورس و دنیای واقعیت ورزشی. این سیستم به شما وعده یک دنیای بی‌نقص را می‌دهد. دنیایی که در آن می‌توانید هر کسی باشید، هر جایی بروید، همیشه جوان بمانید و هر لذتی را تجربه کنید. فقط کافی است هدست را روی چشمتان بگذارید و کابل را وصل کنید. این یک بهشت رنگارنگ است، اما در واقع جهنمی است که روح شما را زندانی می‌کند. در این دنیای مجازی شما دیگر رشد نمی‌کنید، درد نمی‌کشید که لازم رشد است و با واقعیت تماس ندارید. شما تبدیل به یک معتاد دیجیتال می‌شوید که بدنش در اتاقش می‌پوسد، اما ذهنش در توهم پرواز می‌کند. این همان جهنم است، قطع ارتباط کامل با حقیقت هستی. در مقابل دنیای واقعی که دجال آن را جهنم جلوه می‌دهد کجاست؟ دنیای واقعی پر از سختی است، پر از تلاش، پر از خاک و مبارزه و درد بیداری. این سیستم تبلیغ می‌کند که زندگی سنتی، زندگی بدون تکنولوژی، زندگی با ایمان و صبر جهنم است. او می‌گوید چرا سختی بکشی؟ بیا اینجا همه چیز راحت است. اما آن زندگی واقعی همان جایی است که روح شما در آن رشد می‌کند و به کمال می‌رسد. این معجزات دیجیتال یک هدف دارند: ایجاد شک. وقتی نتوانید تشخیص دهید کدام ویدئو واقعی است و کدام ساختگی، وقتی نتوانید بفهمید صدای پشت تلفن صدای مادرتان است یا یک هوش مصنوعی تقلید کننده صدا، ذهن شما دچار فروپاشی می شود. این وضعیت گسلایتینگ جهانی است. سیستم می‌خواهد شما به ادراک خودتان شک کنید تا مجبور شوید به مرجع حقیقتی که خودش معرفی می‌کند تکیه کنید. گوگل به شما میگوید حقیقت چیست. ویکی‌پدیا تاریخ را آنطور که می‌خواهد بازنویسی می‌کند و فکت چکرها که سربازان دجال هستند تعیین می‌کنند چه چیزی راست است و چه چیزی دروغ. اما پاشنه آشیل اینجاست. تکنولوژی فقط می‌تواند ظاهر را بازسازی کند. او نمی‌تواند فرکانس را جعل کند. قلب انسان مجهز به یک سنسور فوق حساس است که جان را تشخیص می‌دهد. وقتی با یک انسان واقعی روبرو می‌شوید، تبادل انرژی رخ می‌دهد. اما وقتی با یک هولوگرام یا هوش مصنوعی صحبت می‌کنید، حتی اگر بی‌نقص باشد، قلبتان احساس سرما و پوچی می‌کند. این سردی را نادیده نگیرید. این زنگ خطر روح شماست. هر وقت بر برابر تکنولوژی شگفت زده شدید، دستتان را روی قلبتان بگذارید و بپرسید: آیا این زندگی دارد؟ پاسخ همیشه منفی خواهد بود. معجزات دجال فقط شعبده بازی با نور و صدا هستند. آنها حیات ندارند و چون حیات ندارند نمیتوانند شما را سیراب کنند. شما تشنه حقیقت هستید و او به شما آب نمک میدهد. هرچه بیشتر میخورید تشنه تر میشوید. اما چرا این نمایش قدرتمند محکوم به شکستی مفتضحانه و سریع است؟ بخش 4. قانون 40 روز. چرا سقوط حتمی است؟ ممکن است با شنیدن حرفهای قبلی ترسیده باشید و فکر کنید این سیستم شکست ناپذیر است. ما هیچ شانسی نداریم.
اما اینجا جایی است که ورق برمیگردد. بیایید به یکی از مرموزترین و امیدبخشترین کدهای روایات نگاه کنیم. حکومت دجال 40 روز طول می‌کشد. فقط 40 روز. البته ذکر شده که روز اول به اندازه 1 سال، روز دوم به اندازه 1 ماه و روز سوم به اندازه 1 هفته است و بقیه روزها مثل روزهای عادی. این اعداد ریاضیات ساده نیستند. اینها نماد ماهیت زمان و ناپایداری سیستم هستند. چرا 40 روز؟ عدد 40 در فرهنگ عرفانی نماد بلوغ و کمال است، اما در اینجا نماد دوره محدود آزمایش است. این یعنی سیستم تکنولوژیک دجال ریشه هستی شناسی ندارد. او مثل قارچ سمی است، سریع رشد می کند، بزرگ و ترسناک می شود، اما چون ریشه در حقیقت ندارد، عمرش بسیار کوتاه است. بیایید فشردگی زمان را تحلیل کنیم. روز اول مثل 1 سال. آیا احساس نمی کنید همین الان در این وضعیت هستید؟ سرعت تحولات تکنولوژی و اخبار آنقدر زیاد شده که اتفاقات 1 سال در 1 روز رخ می دهد. صبح بیدار می شوید، هوش مصنوعی جدید آمده، ظهر جنگ جدیدی شروع شده، شب ارز دیجیتال سقوط کرده. این شتاب جنون‌آمیز نشانه قدرت نیست، نشانه ناپایداری است. سیستمی که با این سرعت می‌دود دارد انرژی می‌سوزاند تا سقوط نکند. این تراکم زمانی نشان می‌دهد که ما در بخش روز اول یا همان دوره اوج و شوک هستیم. این سیستم می‌خواهد در کمترین زمان بیشترین تغییر را ایجاد کند، چون می‌داند وقتش کم است. شیطان عجله دارد. حقیقت صبور است، چون جاودانه است، اما دروغ عجول است، چون تاریخ انقضا دارد. چرا حکومتش محکوم به فناست؟ چون این سیستم انگل است. او انرژی تولید نمی کند، بلکه انرژی مصرف می کند. دجال برای بقا به برق، سرور، اینترنت، کابل‌های زیردریایی، ماهواره‌ها و از همه مهمتر توجه و انرژی روانی شما نیاز دارد. تصور کنید یک طوفان خورشیدی عظیم که دانشمندان همین الان دربارش هشدار می‌دهند رخ دهد و شبکه برق جهانی را برای چند هفته قطع کند. چه اتفاقی برای خدای تکنولوژیک می‌افتد؟ در یک لحظه می‌میرد. تمام سرورها خاموش می‌شوند، تمام ارزهای دیجیتال صفر می‌شوند، تمام هوش‌های مصنوعی لال می‌شوند. خدایی که با کشیدن دوشاک از برق می‌میرد، خدا نیست، یک بت الکترونیکی است. این سیستم روی پایه‌های لرزانی بنا شده است. پیچیدگی بیش از حد دشمن پایداری است. یک باگ نرم افزاری، یک حمله سایبری یا یک بلای طبیعی می‌تواند این برج بابل را ویران کند. و عامل دوم سقوط حضور حقیقت است. روایات می‌گویند منجی، مسیح یا مهدی دجال را ذوب می‌کند، همانطور که نمک در آب حل می‌شود یا سرب در آتش ذوب می‌شود. دقت کنید، نمیگوید با بمب اتم او را میزند، میگوید ذوب میکند. این یعنی برخورد دو فرکانس. دجال فرکانس دروغ و توهم است، پایین و سنگین. منجی فرکانس حقیقت محض و آگاهی است، بالا و نورانی. وقتی حقیقت وارد میدان شود، دروغ نمیتواند همزیستی کند. ساختار فریب از هم میپاشد. بیداری جمعی انسانها همان سلاح منجی است. وقتی توده مردم ناگهان متوجه شوند که فریب خوردند و کابل‌ها را از ذهنشان بکشند، قدرت سیستم فرو می‌ریزد. قدرت او ترس شما و باور شما به قدرت اوست. وقتی نترسید و باور نکنید، او هیچ چیز جز مشتی آهن پاره و کد نیست. بنابراین این دوران تاریک و خفقان‌آور دائمی نیست. این شب تاریک قبل از طلوع است. این فشارها برای این است که کاذب از صادق جدا شود. سیستم آمده تا تمام کسانی را که عاشق بردگی هستند جذب کند و تمام کسانی که عاشق آزادی هستند بیدار کند. سقوط این سیستم تماشایی خواهد بود. کسانی که تمام هویت و داراییشان را در دنیای مجازی ساختند، در یک لحظه همه چیز را می‌بازند و دچار جنون می‌شوند. اما کسانی که ریشه‌هایشان را در زمین واقعی، در روابط انسانی واقعی و در اتصال با خدا نگه داشته‌اند، آسیبی نخواهند دید. این 40 روز، این دوره گذار تمام می شود. تاریخ مصرف ظلم تمام می شود. شما فقط باید صبر کنید و در این مدت آلوده نشوید. این بزرگترین استراتژی جنگی شماست. ایستادگی و عدم انقدام در سیستم.
اما در این دوران پرآشوب کجا پناه بگیریم؟ آیا جای امنی وجود دارد؟ بخش پنجم، پناهگاه امن، مکه و مدینه درونی. حالا که فهمیدیم با چه طوفانی روبرو هستیم، سؤال حیاتی این است: پناهگاه کجاست؟ آیا باید به کوه‌ها فرار کنیم؟ آیا باید به غارها پناه ببریم؟ ماهواره‌های استارلینک و دوربین‌های حرارتی هیچ نقطه‌ای از زمین را پنهان نمی‌گذارند. فرار فیزیکی در عصر دیجیتال تقریباً غیر ممکن است. اما روایات یک کد رمزگذاری شده دیگر به ما دادند که کلید نجات است. دجال نمی‌تواند وارد مکه و مدینه شود. بیایید از نگاه سطحی عبور کنیم. بله، این دو شهر مکانهای جغرافیایی مقدس هستند، اما در لایه باطنی و عرفانی مکه کعبه است، مرکز، قلب، نقطه سکون. مدینه شهر پیامبر است، شهر تسلیم و آرامش. این سیستم دجالی بر پایه نویز کار می کند. او با بمباران اطلاعاتی، با نوتیفیکیشن ها، با موسیقی های تند، با اخبار ترسناک و با ایجاد تلاطم ذهنی زنده است. او نمیتواند در سکوت دوام بیاورد. سکوت آنتی ویروس هوش مصنوعی است. وقتی شما وارد سکوت عمیق درونی میشوید، وقتی ذهنتان را از پمپاژ اطلاعات قطع میکنید و به مرکز وجودتان یعنی قلب پناه میبرید، شما وارد مکه درونی شده اید. در این فرکانس شما برای رادارهای دجال نامرئی میشوید. سیستم نمیتواند کسی را که نمیترسد و چیزی نمیخواهد کنترل کند. فرشتگان محافظی که گفته شده با شمشیرهای برهنه از ورود دجال به این شهرها جلوگیری میکنند، نماد نور آگاهی و بصیرت شما هستند. آگاهی شما شمشیری است که تارهای نامرئی کنترل ذهن را قطع می کند. پناهگاه امن درون خود شماست. این تنها جایی است که هکرها نمی توانند به آن نفوذ کنند مگر اینکه خودتان اجازه دهید. برای ساختن این پناهگاه باید تمرین روزه دیجیتال بگیرید. هر روز زمانی را تعیین کنید که تمام اتصالات را قطع کنید. گوشی را خاموش کنید، نه فقط سایلنت. به طبیعت بروید. پای برهنه روی خاک قدم بزنید. به آسمان نگاه کنید. این کارها سیستم عصبی شما را ریست می کند و از ماتریکس خارج می کند. شما باید حضور را تمرین کنید. دجال می خواهد شما یا در گذشته یعنی افسوس باشید یا در آینده یعنی ترس، اما خدا در اکنون است. وقتی در لحظه حال کاملا حضور دارید، هیچ قدرتی نمیتواند شما را فریب دهد. ارتباطات انسانی واقعی را دریابید. سیستم میخواهد ما را در سلولهای انفرادی دیجیتال حبس کند تا احساس تنهایی کنیم. وقتی تنها هستیم ضعیفیم، اما وقتی دور هم جمع میشویم، وقتی به چشمان هم نگاه میکنیم و دست هم را میگیریم، میدان انرژی قدرتمندی میسازیم که فرکانس‌های منفی را دفع میکند. قویه خود را پیدا کنید. آدم‌های بیداری که مثل شما فکر میکنند، اینها همسنگ‌های شما هستند. با هم صحبت کنید بدون واسطه تکنولوژی. عشق قدرتین سپر دفاعی است. سیستمی که از عشق متنفر است در برابر موج عشق ذوب می شود. و مهمترین نکته، اختیار، بزرگترین هدیه خدا به انسان. دجال نمی تواند اختیار را به زور بگیرد. باید شما آن را تقدیم کنید. هر بار که می گویید نه، هر بار که در برابر وسوسه کلیک کردن مقاومت می کنید، هر بار که به جای پیروی از ترندها طبق وجدان خودتان عمل می کنید، دارید دیوارهای مکه درونیتان را محکمتر می کنید. شما در حصن حصین الهی هستید. این وعده خداست. شیطان بر کسانی که ایمان دارند و بر پروردگارشان توکل می کنند هیچ تسلطی ندارد. تسلط او فقط بر کسانی است که او را به سرپرستی می‌گیرند. پس سرپرستی تکنولوژی را رد کنید. از ابزار استفاده کنید، اما برده ابزار نباشید. ارباب باشید. شما تنها نیستید. میلیون‌ها نفر در سراسر جهان در حال بیدار شدنند. یک شبکه نورانی عظیم در حال شکلگیری است که زیر رادار مثانه هاست. شما بخشی از این ارتش خاموش هستید. آرام باشید. لبخند بزنید، چون شما پایان داستان را می‌دانید. این طوفان فقط برای این است که ریشه های شما را عمیق تر کند.
وقتی همه چیز تمام شد، شما قوی‌تر، آگاهتر و درخشانی‌تر از همیشه خواهید بود. پناهگاه امن آماده است، درش باز است و کلیدش در دست شماست. بازگشت به خویشتن. نتیجه گیری: ما در این کتاب سفری پرماجرا را از دل تاریک ترین ترس ها به سمت روشنترین امیدها طی کردیم. بیایید یک بار دیگر نقشه راه را مرور کنیم تا هیچ نکته‌ای فراموش نشود. ما با سیگنال کیهانی شروع کردیم و فهمیدیم که ورود پلوتو به آکواریوس فرمان تخریب نظم کهنه و آغاز عصر شبکه است. عصری که در آن هرج و مرج مقدمه زایمان جهانی جدید است. فهمیدیم که این اضطراب‌ها و فروپاشی‌ها تصادفی نیستند، بلکه بخشی از یک طرح بزرگ آسمانی اند. سپس با چهره واقعی دشمن روبرو شدیم. دجال به عنوان یک سیستم. دیدیم که آن موجود تک چشم افسانه‌ای در واقع نماد نگرش تک‌بعدی و مادی گرایانه است که از طریق صفحه نمایش‌های دیجیتال و هوش مصنوعی بر ما تحمیل می‌شود. سیستمی که چشم چتش یعنی منطق و داده باز است، اما چشم راستش یعنی روح و معنویت کور است و می‌خواهد ما را به بردگان دیتابیس خود تبدیل کند. درک کردیم که هدف نهایی او ربودن اراده آزاد ماست و نشستن بر تخت خدایی در ذهن انسان است. در بخش سوم پرده از معجزات دیجیتال برداشتیم. دیدیم که چگونه دیپ فیک ها، متاورس و مهندسی آب و هوا تحقق مدرن همان پیشگویی های باستانی درباره زنده کردن مردگان و آوردن بهشت و جهنم مصنوعی هستند. فهمیدیم که جنگ امروز جنگ ادراکی است و سلاح ما در برابر این توهمات بصری حسگر قلب است که میتواند حیات واقعی را از شبیه سازی تشخیص دهد. در بخش چهارم امید بزرگ را یافتیم. قانون 40 روز. یاد گرفتیم که این سیستم به دلیل ماهیت انگلی و نداشتن ریشه در حقیقت عمری بسیار کوتاه و ناپایدار دارد. فشردگی زمان و سرعت سرسام‌آور تحولات نشانه قدرت نیست، بلکه نشانه احتضار و عجله سیستم برای بقاست. دانستیم که با ظهور حقیقت و بیداری جمعی این ساختار پیچیده مثل نمک در آب ذوب خواهد شد و سقوط او حتمی است. و در نهایت راه نجات را در مکه و مدینه درونی پیدا کردیم. فهمیدیم که پناهگاه امن یک مکان جغرافیایی دوردست نیست، بلکه حالتی است از سکوت، حضور و بی‌نیازی که تکنولوژی قادر به نفوذ در آن نیست. یاد گرفتیم که با قطع اتصال از شبکه دجالی و اتصال به شبکه الهی می توانیم سپری نفوذناپذیر دور خود بسازیم. دوست من، این پایان کتاب است، اما آغاز مأموریت توست. تو اکنون صاحب دانش هستی و دانش مسئولیت می آورد. تو دیگر نمی توانی بگویی نمیدانستم. هر بار که گوشیت را دست می گیری یادت باشد که با چه نیرویی طرف هستی. نترس، اما هوشیار باش. اجازه نده ترس تو را فلج کند. ترس غذای آنهاست. به جای ترس عشق و آگاهی تولید کن. این دوران می گذرد. سالهای پیش رو تا 2026 و بعد از آن سالهای غربالگری بزرگ است. ممکن است شاهد اتفاقات عجیبی باشیم. ممکن است اینترنت قطع شود. ممکن است سیستم‌های مالی فرو پازند. اما تو نلرز، چون تو می‌دانی که اینها دکورهای تئاتر هستند که دارند خراب می‌شوند. حقیقت تو آسیب ناپذیر است. تو روحی هستی که تجربه انسان بودن را انتخاب کرده، نه رباتی که باید برنامه ریزی شود. وظیفه تو چیست؟ شمع خودت را روشن نگه دار. وقتی برق ها می رود، کسی که نور درونی دارد راهنمای دیگران می شود. به اطرافیانت آرامش بده. به آنها بگو که این پایان دنیا نیست، پایان دنیای دروغین است. دنیای جدیدی در حال تولد است که تکنولوژی برده انسان است، نه خدای انسان. دنیایی که در آن عشق قانون اساسی است. تو معمار آن دنیا هستی، پس محکم بایست، نفس عمیق بکش و به طرح الهی اعتماد کن. خدا هنوز و همیشه فرمان روای مطلق است و هیچ الگوریتمی نمیتواند اراده او را تغییر دهد. پایان بازی پیروزی نور است. این را یقین دان و با لبخند زندگی کن.
سوالات متداول یا FAQ. 1. آیا واقعاً در آخرالزمان هستیم یا این فقط یک تحلیل نجومی است؟ این یک همگرایی نادر است. هم نشانه‌های نجومی، پلوتو در آکواریوس، هم تکنولوژیک، هوش مصنوعی و هم روایی، همه به یک نقطه اشاره دارند: پایان یک عصر و آغاز عصر جدید. 2. منظور از دجال به عنوان یک سیستم چیست؟ آیا دیگر نباید منتظر یک شخص باشیم؟ ممکن است شخصی هم بیاید، اما خطر اصلی سیستم است. اگر فقط منتظر شخص باشید، سیستم را که همین الان در خانه‌تان است نادیده می‌گیرید. سیستم بستر ظهور آن شخص نهایی است. 3. پلوتو در آکواریوس دقیقاً چه تأثیری بر زندگی روزمره و شغل من دارد؟ مشاغل سنتی از بین می روند. هر چیزی که قابل اتوماتیک شدن باشد نابود می شود. باید به سمت مهارت‌هایی بروید که انسانی هستند: خلاقیت، همدلی، رهبری معنوی. 4. آیا هوش مصنوعی همان دجال است یا فقط ابزار دست اوست؟ هوش مصنوعی کالبد دجال است. روحی که در این کالبد دمیده می شود همان نیت کنترل و شیطانی است که می خواهد جای خدا را بگیرد. 5. چگونه می توانم فرزندانم را از تأثیرات مخرب این سیستم تکنولوژیک محافظت کنم؟ محدودیت دسترسی کافی نیست. باید تفکر انتقادی و اتصال به طبیعت را به آنها بیاموزید. آنها باید فرق دنیای واقعی و مجازی را با پوست و گوشت حس کنند. 6. آیا خرید ارزهای دیجیتال و بیت کوین کمک به سیستم دجال است؟ این یک شمشیر دولبه است. می تواند ابزار آزادی از بانک ها باشد، اما اگر به سمت CBDC یا ارز دیجیتال بانک مرکزی برود، ابزار کنترل مطلق می شود. آگاهانه انتخاب کنید. 7. قانون 40 روز حکومت دجال دقیقاً به چه معناست؟ آیا 40 روز واقعی است؟ بیشتر نمادین است. نماد یک دوره کوتاه اما بسیار شدید و فشرده. نباید تقویم دست بگیرید، بلکه باید بدانید که این دوران موقت است. 8. منظور از این که مکه و مدینه درونی هستند چیست؟ یعنی حج رفتن لازم نیست؟ خیر، حج فیزیکی جای خود را دارد، اما در زمان فتنه که شاید دسترسی فیزیکی قطع شود، پناهگاه در دسترس حرم دل است، جایی که باید از ورود غیر خدا پاک شود. 9. آیا استفاده از تکنولوژی به طور کل ممنوع است یا راه درست استفاده وجود دارد؟ استفاده ممنوع نیست، وابستگی ممنوع است. سوار اسب بشوید، اما نگذارید اسب سوار شما شود. تکنولوژی باید ابزار شما باشد، نه ارباب شما. 10. چگونه بفهمم که معجزاتی که می‌بینم مثل ویدیوهای عجیب واقعی هستند یا دیپ فیک؟ به حستان اعتماد کنید. دیپ فیک ها معمولاً نقص‌های ریز دارند، مثل پلک نزدن یا ناهماهنگی حرکات. اما بهترین راه جستجو در منابع متعدد و اعتماد نکردن به تک منبع است. 11. آیا نورالینک و کاشت تراشه در مغز همان مهر دجال است؟ بسیاری معتقدند بله، زیرا این آخرین مرز است، ورود فیزیکی به حریم ذهن. هر چیزی که استقلال بیولوژیکی شما را بگیرد خطرناک است. 12. در زمان قطع احتمالی اینترنت و سقوط سیستم چطور باید زندگی کنیم؟ مهارت‌های بقا یاد بگیرید، کشت و کار ساده، کمک‌های اولیه، مکانیک و مهمتر از همه شبکه ارتباطی محلی و فیزیکی با همسایگان و دوستان بسازید. 13. نشانه‌های بیداری معنوی و خروج از سیستم فریب چیست؟ حس آرامش در میان طوفان، بی‌علاقگی به اخبار زرد، میل به سکوت و طبیعت و دیدن الگوهای پنهان در اتفاقات جهان. 14. آیا این تغییرات کیهانی باعث جنگ جهانی سوم خواهد شد؟ جنگ همین الان شروع شده، اما جنگ هیبریدی است، سایبری، بیولوژیکی، روانی. جنگ موشکی فقط بخش کوچکی از آن است. 15. چطور می توانم بدون حذف کامل شبکه‌های اجتماعی از کنترل ذهن در امان بمانم؟
الگوریتم را گیج کنید، محتویات متضاد ببینید، زمان استفاده را محدود کنید و هرگز با احساسات شدید مثل خشم یا ترس واکنش ندهید، چون این چیزی است که آنها می‌خواهند. 16. نقش منجی در برابر این سیستم تکنولوژیک چیست؟ او چگونه تکنولوژی را شکست می‌دهد؟ منجی با ارتقاء سطح آگاهی بشر سیستم را از کار می‌اندازد. وقتی بشر به سطح بالاتری از شعور برسد، ابزارهای کنترلگر دیگر کارایی ندارند. 17. آیا مهاجرت به روستاها و دوری از شهرها راه حل مناسبی است برای فرار از دجال؟ می تواند کمک کند تا از نویز دور باشید و خودکفا شوید، اما فراموش نکنید که دجال اصلی در ذهن است. اگر با ذهن آلوده به روستا بروید، فایده‌ای ندارد. 18. چرا احساس می کنم که زمان خیلی سریع گذر می کند؟ آیا این ربطی به آخرالزمان دارد؟ بله، این پدیده گذر زمان آخرالزمانی است. برکت از زمان رفته و ادراک ما به دلیل بمباران اطلاعاتی تغییر کرده است. 19. چگونه می توانم آرامش انترانیم را در میان این همه اخبار منفی حفظ کنم؟ رژیم خبری بگیرید. ورودی‌های ذهنتان را مثل غذای جسمتان کنترل کنید و روزانه مقاومت یا عبادت عمیق داشته باشید. 20. آیا سال 2026 سال اتفاق خاصی است؟ چرا روی این تاریخ تأکید دارید؟ 2026 سالی است که پلوتو و اورانوس وارد فازهای کلیدی و تثبیت شده می‌شوند. بسیاری از تحلیلگران آن را سال نقطه عطف و آشکار شدن کامل نظم نوین می‌دانند.